امشب در 24 احضار سفیر روسیه در تهران به وزارت خارجه. در واکنش به بیانیه مسکو و شورای همکاری خلیج فارس، تهران میگه بر سر تمامیت ارضی ایران با هیچ کس تعارف نداره. تضمین امنیتی بلند مدت گروه 7 به کیف، قدرت‌های بزرگ اقتصادی دنیا میگن بجز کمک نظامی و اطلاعاتی در بازسازی اوکراین هم مشارکت میکنن. گزارش تازه از فعالیت‌های گروه هکری وابسته به جمهوری اسلامی. بچه گربه‌های ملوس به دنبال کشف استراتژی آمریکا در قبال ایران. و مرگ خالق کتاب بار هستی میلان کندرا از بزرگان ادبیات جهان که از چکسلواکی کمونیستی به فرانسه گریخت، در 94 سالگی در پاریس درگذشت. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. به دنبال حمایت روسیه از ادعای امارات متحده عربی درباره جزایر سه‌گانه ایرانی، وزارت خارجه ایران سفیر مسکو را در تهران احضار کرده. وزیر خارجه ایران هم در توییتی بدون اشاره به نام روسیه نوشته جمهوری اسلامی بر سر استقلال، حاکمیت و تمامیت ارضی ایران با هیچ طرفی تعارف نداره. کرملین 2 روز پیش میزبان نشستی بود با کشورهای شورای همکاری خلیج فارس. در بیانیه پایانی نشست نوشته شده بود که از ابتکار امارات برای دستیابی به یک راه حل مسالمت‌آمیز برای موضوع مالکیت جزایر سه‌گانه حمایت میشه. محمد رضا حیدری و تورج عطابکی با ما هستند. با آقای حیدری شروع میکنم. آقای حیدری، شما دیپلمات پیشین جمهوری اسلامی هستید. چقدر به نظرتون واکنشی که به روسیه نشون دادن در تهران قابل پیش بینی بود؟ خب قاعدتاً به واسطه نیازی که جمهوری اسلامی به روسیه داره، ما می‌بینیم که عملاً اقدامی که انجام داده در قبال این دخالت آشکاری که در حاکمیت در واقع ایران انجام داده، کار بسیار در سطح پایینی بوده. همون جوری که ما می‌بینیم با چین این کار رو انجام دادن. عملاً جمهوری اسلامی به خاطر اون ضعفی که داره، به خاطر مشکلاتی که در داخل کشور داره، فکر می‌کنه که با همسو شدن با روسیه و چین میتونه برای بقای خودش و حفظ نظام به اونها اتکا کنه و می‌بینیم به راحتی در این خصوص خیلی موضع منعطفی گرفته و به اون صورت که باید برخورد کنه انجام نداده اون اقداماتش. آقای عطابکی، فدراسیون روسیه میدونه که این موضوع حساسی است، هم برای جمهوری اسلامی و هم طبیعتاً برای اماراتی ها. با توجه به نزدیکی که مسکو با تهران داره و الان هم که بیش از گذشته شده به خصوص در همکاریاشون در اوکراین، چرا به نظرتون چنین بیانیه‌ای رو صادر کردن؟ به سادگی به خاطر اینکه هیچ اولویتی در سیاست‌گذاری‌های خودش در قیاس با کشورهای عرب خلیج فارس به ایران نمیده. ایران براش در مرحله دوم قرار گرفته، هم از نظر سیاسی و هم از نظر اقتصادی. در همین نشستی که آقای لاوروف داشتن با وزرای امور خارجه این کشورها و شورای کشورهای عربی خلیج فارس اشاره کردند که در 1 سال گذشته حجم مبادلات تجاری روسیه با این کشورها به 11 میلیارد دلار رسیده و این نشان دهنده در حقیقت سهم بسیار اون نقش چانه‌زنی بسیار بزرگی که این کشورها در رابطه خودشون با روسیه دارن. ایران فاقد چنین توان چانه‌زنی تمام تخم‌مرغ‌هاشو در سبد روسیه شرق، سبد روسیه و چین گذاشته و هیچ در حقیقت توانی برای اینکه در این صحنه بسیار پیچیده جنگ اوکراین بتونه امتیازی بگیره از روسیه نداره. ولی اگر حرفی هم نمیزد فدراسیون روسیه، کسی نمیگفت چرا صحبتی نکردن. یک هزینه سیاسی مسکو میدونست که براش داره. به نظرتون چرا علیرغم چنین هزینه این کار رو کردن؟ دقیقاً به خاطر اینکه میدونه منفعت مستتر در این اقدام بیشتر از اون زیانشه. یعنی میدونه که آنچه که از قبل این بیانیه از کشورهای عرب خلیج فارس به دست میاره بسیار و بسیار بیشتر از زیانی است که از طرف جمهوری اسلامی میتونه متصور بشه. آقای حیدری، حالا خیلی ها ممکنه بگن که جمهوری اسلامی بسیار به روسیه نزدیک است، یا همونطور که مهمانمون هم به شکلی اشاره کرد تمام تخم‌مرغ‌هاشون رو در سبد کشورهای مثل فدراسیون روسیه و چین گذاشتن، ولی همین که وزارت خارجه جمهوری اسلامی سفیر روسیه رو احضار میکنه و واکنشی نسبتاً تند نشون میده، چقدر نشون میده که سر موضوعی مثل این حتی با یک متحد مثل روسیه هم جدی برخورد میکنن؟
عملا ببینید احضار سفیر روسیه چیزی رو در ماهیت عمل عوض نمیکنه. اقداماتی که جمهوری اسلامی تا کنون انجام داده به خصوص در رابطه با حق حاکمیت ایران بر دریای خزر و در واقع اقداماتی که اونجا انجام شد و منافع ایران در واقع نادیده گرفته شد، نشون دهنده اینه که عملا جمهوری اسلامی فقط یک چیز رو از روسیه و چین خواستار است و اون هم در واقع کمک به جمهوری اسلامی برای حفظ بقای خودش و این نرمش هایی که داره انجام میده به خصوص با کشورهای منطقه عملا در همین راستا است و روسیه و چین این موضوع رو دقیقاً میدونن و به دنبال منافع خودشون هستن و در این راستا هم با کشورهای حوزه خلیج فارس روابطی رو دارن که به مراتب از اینکه با جمهوری اسلامی بخوان یک رابطه راهبردی داشته باشن ارجح‌تر و اهمیتش براشون بیشتر. آقای عطابکی، حضور شما رو در برنامه داریم. از منظر تاریخی هم میخوام ازتون سوال بپرسم. پیشینه این دعواهای سه جزیره در خلیج فارس به کجا میرسه؟ اصلا چرا چنین منازعه‌ای وجود داره؟ ببینید این دریاچه ها، این جزایر در خلیج فارس متعلق به ایران بوده. از طرف دولت بریتانیا در حقیقت اشغال شد. در قرن 19 دولت بریتانیا خلیج فارس رو خلیج بریتانیا نام گذاشت و گفتش که در حقیقت تحت قیمومیت دارالسلطنه هندوستانه که اون زمان در حقیقت بخشی از امپراتوری بزرگ بریتانیا بود. وقتی که ما خروج بریتانیا رو از خلیج فارس داشتیم در زمان حکومت پادشاهی محمد رضا پهلوی، قراردادی بین ایران و بریتانیا منعقد شد که بر اساس اون توافقنامه ایران این جزایر رو پس گرفت از بریتانیا و این به شکل قانونی در حقیقت به تصرف ایران درآمد. و این در حقیقت از اون زمان ایران حق خودش میدونه که این مالکیتی رو بر این جزایر داشته باشه. اما از همون زمان هم بودن کشورهای عربی مثل حتی کشورهای عرب خارج از منطقه خلیج فارس مثل مصر که با کوبیدن بر طبل ناسیونالیسم عربی همیشه مدعی بودند که این جزایر متعلق به کشورهای جنوب خلیج فارس و ایران باید در حقیقت اینها رو مسترد کنه به امارات متحده عربی و ایران البته تا به حال هیچگاه تن به این نداده. اما در حال حاضر در وضعیتی که جمهوری اسلامی به سر میبره با اون نگاه رو به شرق آیت الله خامنه‌ای که نزدیکی بسیار بسیار چشمگیری رو با چین و روسیه در حقیقت پیش کشیده، روسیه میدونه که گزینه‌های مطرح از سوی جمهوری اسلامی بسیار محدوده، هیچ توازنی در سیاست خارجی جمهوری اسلامی نداره و به همین خاطر با گشاده دست سر میز مذاکره با کشورهای عرب منطقه خلیج فارس میشینه و بیانیه‌ای امضا میکنه که در حقیقت به نوعی تمامیت ارضی ایران رو زیر سوال میبره. منشأ ادعای امارات متحده عربی ولی به طور خاص اگه بخوام بگم شارژه بر ابو موسی به خصوص از کجا میاد؟ چون میدونم بالاخره اونجا یک مدرسه اماراتی بوده، بعضی از شهروندان اماراتی مدت‌ها در ابو موسی زندگی میکردن. چه مبنای اماراتی ها مطرح میکنن برای این ادعا؟ ما هیچ در حقیقت مبنای حقوقی بر این ادعا نداریم. اینها در حقیقت جدا از در حقیقت اشاره به اینکه باشندگان اون جزایر عرب‌هایی بودند که این عرب‌ها در حقیقت تابعیت کشورهای جنوب خلیج فارس رو داشتن، حتی نام خلیج عربی رو هم بر خلیج فارس گذاشتن. هیچ مبنای حقوقی نداره این و در حقیقت اگر نگاه کنیم به جغرافیای سیاسی این منطقه همیشه خلیج فارس بوده و جزایر موجود در این خلیج فارس متعلق به ایران بوده. آقای حیدری، آقای عطابکی هم اشاره کرد به روابط نزدیکی که الان مسکو با کشورهای حاشیه خلیج فارس داره، به خصوص امارات متحده عربی که در این تحریم‌های بین‌المللی علیه روسیه مأمن بسیاری از ثروتمندان روس بوده. می‌دونیم میلیاردها میلیارد دلار پول‌های روسیه به امارات آمده در این یک سال و اندیه گذشته. چقدر فکر میکنید که با توجه به این گرمی روابط، حجم بالای تراکنش بین امارات متحده عربی و روسیه و از طرف دیگه نقشی که چین داره تو منطقه بازی میکنه، این احتمال وجود داره که روسیه و چین بخوان ایران رو روش فشار بیارن که امتیازی بده در مورد این جزایر؟
قاعدتاً از اونجایی که هم روسیه و هم چین به دنبال منافع خودشون هستن، این امکان وجود داره از نفوذ خودشون در بین مقامات جمهوری اسلامی استفاده کنن برای اینکه بتونن منافع خودشون رو در بین کشورهای حاشیه خلیج فارس در واقع به اون خواستی که دارن برسن. و این امری است که در واقع نشون دهنده اینه که در واقع هیئت حاکمه ایران در وضعیت ضعیفی قرار داره و جمهوری اسلامی از اونجایی که برای حفظ خودش نگاه به شرق رو از سوی بیت رهبری و آقای خامنه‌ای در دستور کارش قرار داده، قاعدتاً برای حفظ نظام این اقدامات از سوی جمهوری اسلامی بعید به عمل نیست. قاعدتاً امکان داره که حتی خاک ایران رو برای بقای خودشون مقامات جمهوری اسلامی به حراج بذارن. ممنونم از هر دو شما. محمد رضا حیدری، دیپلمات پیشین جمهوری اسلامی از اسلو، و تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام. در آخرین روز نشست سران ناتو، رهبران گروه G7 دوباره اعلام کردن حمایتشون از اوکراین دراز مدت. سران G7 یا گروه 7 گفتن در حال حاضر اولویتشون رساندن پدافند هوایی، توپخانه دوربرد، جنگنده و خودروهای زرهی به اوکراین. سران G7 گفتن علاوه بر حمایت نظامی از اوکراین در بازسازی این کشور هم مشارکت میکنند. در مورد پیوستن احتمالی اوکراین به ناتو هم گفتن در آینده دعوت میکنند ولی زمانی مشخص نکردند. رئیس جمهوری اوکراین از بیانیه 7 کشور صنعتی استقبال کرده، اما گفته این تضمین‌ها جای عضویت اوکراین رو در ناتو نمیگیره. ما خبرهای خیلی خوبی در مورد بسته‌های جدید پشتیبانی دفاعی از طرف شرکامون دریافت کردیم و در حاشیه نشست سران بحث در این باره رو قبلا شروع کرده بودیم. ما توافق‌هایی رو داریم و از هر کدوم از رهبرانی که این بسته‌ها رو به ما پیشنهاد کردن تشکر می‌کنیم. اما این تضمین‌ها جایگزینی برای عضویت اوکراین در ناتو نمیتونه باشه. بهترین تضمین برای اوکراین پیوستن به ناتو است. ما انتظاراتمون رو از نشست ناتو مطرح کردیم. نتیجه مهم اینه که اوکراین برای عضویت ناتو نیازی به برنامه عملیاتی نداره. محمد قائدی، مدرس علوم سیاسی و روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن، اینجا در استودیو با ماست. می‌دونیم که آقای زلنسکی که در تصویر پشت سر هم داریم می‌بینیم او رو خیلی از ناتو راضی نبوده به خاطر عدم پذیرش یا دست کم زمانبندی مشخص برای زمان پذیرش اوکراین در ناتو. چقدر فکر می‌کنید حرفایی که حالا گروه 7 زدن رهبران این کشورها یک امیدی باز کرده برای اوکراینی‌ها؟ درود به شما و مخاطبین برنامه. تحلیل کلی من خیلی مثبت نیست در ارتباط با اون بیانیه‌ای که گروه 7 داد، به این دلیل که گروه 7 6 عضوش اعضای ناتو هستند. تنها ژاپن در گروه 7 هست که عضو رسمی ناتو نیست، اونم شریک ناتوه. بنابراین چون یه گروه کوچکتری بودن که میتونستن سر نوشتن این بیانیه توافق کنن، اون پیچیدگی‌های تصمیم گیری در ناتو در گروه 7 کمتر وجود داره، تونستن این بیانیه رو بدن. این بیانیه‌ای که گروه 7 داد هم چند تا عنصر اساسی داره. یک تمرکز این بیانیه روی بازسازی اوکراین بعد از پایان جنگ، قول در واقع کمک‌های نظامی در طول دوران جنگ به اوکراین داده شده و یک نکته جالبی که توی بیانیه اومده اینه که به اوکراین گفتن که ما کمک میکنیم برای اینکه در واقع مبارزه با فساد کنی، ساختارهای دموکراتیک رو در اوکراین تقویت کنی، که اون چیزیه که به عنوان اکشن پلن یا برنامه عمل در واقع ناتو از اوکراین میخواد که برای پیوستن این نقاط رو در واقع رعایت کنه. کشورهایی که همین الان عضو پیمان آتلانتیک شمالی یا ناتو هستن، احتمال اینکه در تاریخ نزدیکی درگیری داشته باشن با فدراسیون روسیه خب خیلی ضعیف است. اما کشوری مثل اوکراین، چه امروز چه 10 سال دیگه چه 20 سال دیگه، میدونیم هم مرز روسیه هست، روسیه روش ادعاهای ارزی داره و این خطر به جد وجود داره که علاوه بر جنگ فعلی در آینده هم درگیری وجود داشته باشه. بعضی کشورهای دیگه در منطقه مثل مولداوی، چقدر فکر میکنید که با توجه به این ریسک حاضرن تمام اعضای ناتو، به خصوص اعضایی که نزدیکتر به روسیه هستن، تازه هم پیوستن مثل سوئد، بپذیرن چنین چیزی رو؟ برای اینکه اگر یک درگیری صورت بگیره بعد مجبورن فصل پنجم هستی، درست میگم، بله درست، فعال بکنن و بعد وارد درگیری نظامی بشن با روسیه. تحت رهبری پوتین من این امکان رو صفر میدونم. یعنی که در واقع یکی از دلایل عمده‌ای که در موردش کمتر صحبت میشه و مقامات آمریکایی در موردش صحبت میکنن اینه که عضویت اوکراین در ناتو میتونه روسیه رو به سمت اون ببره که آخرین در واقع ابزاری که داره رو استفاده کنه و اون سلاح اتمیه. اوکراین خط قرمز روسیه است، همونطور که گرجستان بوده و هیچ کدوم از این کشورها نمیخوان که تا زمانی که روسیه تحت رهبری
آقای پوتینه به سمت این برن که جهان با یک فاجعه اتمی مواجه بشه. این چیزایی که تحت عنوان این که ما مثلا اکشن پلن رو در مورد اوکراین برداشتیم، 2 مرحله رو تبدیل کردیم به 1 مرحله‌ای، همه اینا در واقع ریبرند کردن اون وضعیتیه که اوکراین باش مواجه بوده و خب میخوان که کشوری که الان درگیر یک جنگ هست مردمش این احساس حمایت از طرف ناتو رو داشته باشن، ولی در واقع چیزی به نظر من در ارتباط با این موضوع تغییر نکرده. همینجا باشید آقای قائدی، طبیعتا ایالات متحده نقش مهمی این وسط بازی میکنه. در همین پایان نشست ناتو آقای بایدن در میان جمعیتی که در محوطه دانشگاه ویلنیوس جمع شده بودند سخنرانی کرد و ضمن تاکید بر اتحاد ناتو از اهمیت ادامه حمایت از اوکراین در برابر روسیه هم گفت. Today our alliance remains a bulwark of global security and stability as it's been for more than 7 decades. امروز اتحاد ما همچنان سنگر امنیت و ثبات جهانیه، همونطور که بیش از 7 دهه بوده. ناتو قوی‌تر، پر انرژی‌تر و متحدتر از همیشه در طول تاریخشه. در واقع برای آینده مشترک ما هم حیاتی تره. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه معتقد بود که این ائتلاف از هم خواهد شکست، اما در عوض ایالات متحده ائتلافی با بیش از 50 کشور برای حمایت از اوکراین ایجاد کرده. ما متزلزل نخواهیم شد. تعهد ما به اوکراین تضعیف نخواهد شد. ما امروز و فردا و تا زمانی که لازم باشه برای آزادی خواهیم ایستاد. محمد قائدی مدرس علوم سیاسی همچنان اینجا در استودیو با ماست. میدونیم که اگر حرف آخر رو نگیم شاید مهمترین حرف رو در اون اتاق ناتو همین ایالات متحده آمریکا میزنه. چقدر فکر میکنید که آمریکایی‌ها میتونن شرکای اروپاییشون رو متقاعد بکنن که حمایت بیش از این از اوکراین و احتمالاً در آینده عضویت اون در ناتو به نفع امنیت کل دنیای آزاد یا دنیای غرب است؟ من گمان نمی‌کنم خود آمریکایی‌ها با توجه به چیزایی که ما ازشون دنبال می‌کنیم حداقل دولت فعلی تمایل داشته باشه اساساً که اوکراین به ناتو بپیونده. موفقیت آمریکایی‌ها در نشست اخیر ناتو در بیانیه 90 ماده‌ای سران بود. تو اون بیانیه 66 بار اسم روسیه اومده. ناتو یک سازمان امنیتی و تهدید مهمترین موضوعیه که در ارتباط با این سازمان امنیتی نقش داره. روسیه به عنوان تهدید اصلی و بعد 14 بار اسم چین اومده و 2 بار اسم ایران اومده. ما از این ترکیب اسامی در بیانیه سران که دیروز قرائت شد میتونیم بفهمیم که این درک ناتو از تهدید چیه و 14 بار اومدن اسم چین به نظر من بزرگترین موفقیتی بود که در واقع آمریکا تونست به اروپایی‌ها بقبولونه و موضوع هم در اینه که چین شریک بزرگ اقتصادی اروپا است، همینطور در مورد آمریکا و آمریکا در واقع این استدلال رو میکنه که چین از طریق نفوذ اقتصادی خودش رو تبدیل به یک وضعیتی کرده که یک وابستگی در اروپا نسبت بهش پیدا بشه که اگر در آینده مثلا بخواد تایوان رو تهدیدی کنه اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها نتونن چین رو تحریم اقتصادی کنن چون خودشون بیشتر آسیب می‌بینن و این چرخش از سمت چین به سمت هند چیزیه که سیاست آمریکایی‌ها بوده و تو بیانیه خودش رو کاملا نشون داده و من فکر می‌کنم این بیشتر موفقیت آمریکا در این نشسته. ممنونم از شما محمد قائدی مدرس علوم سیاسی و روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن. سپاسگزارم. وزیر علوم جمهوری اسلامی میگه اگر مقررات پذیرش دانشجویان 8 شعبی در دانشگاه تهران با دانشجویان خارجی دیگه فرقی نداره. محمد زلفی گل گفته همه دانشجویان از جمله دانشجویان منتسب به گروه 8 شعبی با رعایت استانداردهای علمی پذیرفته میشن. پیشتر یک مقام 8 شعبی گفته بود این گروه شبه نظامی با دانشگاه تهران برای اعزام و تحصیل نیروهای این گروه به توافق رسیده. از طرف دیگه یک مقام دانشگاه تهران میگه دانشجویان جدید عراقی به خاطر تبلیغات دانشگاه تهران در عراق جذب شدن. دانشگاه تهران هیچ گونه قراردادی با شرکت‌های تبلیغاتی یا شرکت‌های جذب دانشجو نداره. یعنی تمام این دانشجویانی که جذب شدن در اثر نوع تبلیغاتی که در رسانه‌های دانشگاه تهران، در سایت‌های ما اتفاق افتاده، خبررسانی‌های متعددی که کردیم، کاتالوگ‌های متعددی که درست کردیم و حضور میدانی در عراق. یعنی ما هم هیئت‌هایی که از معاونت آموزشی و معاونت بین‌الملل رفتن عراق، اونجا رو در رو صحبت کردن و در یک محل‌هایی که از قبل تعیین شده دانشجویان و داوطلبان اومدن، هم خود این جانب به عنوان نماینده پردیس البرز و به تبعش و بالاترش نماینده دانشگاه تهران 6-7 بار رفتم عراق و اونجا در برنامه‌های ضد تلویزیونی، در برنامه‌هایی که آنلاین و بر خط پخش شده دانشگاه تهران رو معرفی کردم، دانشکده‌ها رو معرفی کردم، امکانات دانشگاهیمون رو معرفی کردم، در مورد پارک‌های علمی و فناوری خودمون صحبت کردم و
احسان مهرابی روزنامه‌نگار از برلین با ماست. آقای مهرابی، اصلا چه جذبه‌ای داره برای عراقی‌ها که بیان در دانشگاه تهران تحصیل بکنن؟ گمانم به فارسی هست دیگه. موضوع تحصیل دانشجویان خارجی به هر حال قبلا هم سابقه داشته و از این جهت جدید نیست و دانشجویان عراقی قبلا هم به هر حال تحصیل می‌کردن در ایران. البته نسبت به دانشجویان افغانستانی تعدادشون تقریبا میشه گفت که مثلا 1/10 بوده در سالهای گذشته، به خصوص در دهه 60 که تعدادی از شیعیان عراقی در ایران زندگی می‌کردن و از این جهت شاید در اون دوره به نوعی تحصیل دانشجویان عراقی بیشتر بوده. اما الان به هر حال شرایط متفاوت هست، یعنی دانشگاه‌های خارجی در عراق قاعدتاً شعبه‌هایی رو دارن و به نوعی تلاش میشه که سطح علمی دانشگاه‌های عراق بهبود پیدا بکنه و وضعیت هم مثلا مثل افغانستان نیست، سطح ناامنی یا بحث‌های دیگه که دانشجویان عراقی بخوان در ایران تحصیل بکنن. اما به هر حال ممکنه که در برخی رشته‌ها جاذبه‌هایی هم برای اونها داشته باشه و که اونها بخوان تحصیل بکنن. قبلا هم سیاست جذب دانشجوی خارجی در وزارت علوم وجود داشته و حتی بر موضوع بین‌المللی بودن دانشگاه‌ها تاکید می‌شده. الان هم که موضوع صندلی‌های خالی در دانشگاه‌های ایران مطرح است، خب این میتونه یک امتیاز باشه، اما مشکل اصلی این هست که اساساً شفافیتی درباره این موضوع وجود نداره، یعنی نحوه ورود این دانشجویان به دانشگاه‌های ایران محل سوال هست و مهمترین بحث هم نحوه پرداخت شهریه است، چون در بحث‌هایی که وزارت علوم ارائه میکنه گفته میشه که حتی 80% شهریه دانشجویان خارجی روزانه هم باید پرداخت بشه. از این گروه 8 شعبی احتمالاً سهمیه بندی دارن یا امتیاز خاصی دارن که میتونن بیان با این حجم اندازه؟ قاعدتاً باید بر اساس یک توافق یا امتیاز این دانشجویان پذیرفته شده باشن. روند دانشگاه‌های ایران البته خب در سالهای گذشته بسیار تغییر کرده و حتی دانشگاه‌های معتبر هم به نوعی ممکنه که با برخی نهادها یا مجموعه‌های داخل قرارداد تربیت دانشجو داشته باشن که این موضوع در سالهای گذشته هم اعتراضات مختلفی رو به وجود آورده که به هر حال به این دانشجویان هم مدرک اون دانشگاه داده میشه در حالی که شرایط ورود به این دانشگاه رو نداشتن. الان هم قاعدتاً ورود دانشجویان 8 شعبی بر اساس یک قراردادی بین این گروه و دانشگاه تهران هست و احتمالاً یک دوره خاصی هم ممکنه که برای این دانشجویان پذیرفته شده باشه یا بر اساس یک سری معیارهای خاصی با دیگر دانشجویان خارجی تحصیل بکنن. با توجه به اینکه بالاخره 8 شعبی گروه شبه نظامی هست، چقدر این احتمال وجود داره که حضور اونها در دانشگاه تهران برای ارعاب دانشجویان دیگر یا به خصوص دانشجویان معترض باشه؟ به هر حال خود این موضوع این شبهه رو مطرح میکنه که چون خود مقامات حکومت هم خیلی مانور دادن زمانی که گروه 8 شعبی به کمک سیل‌زدگان در خوزستان رفتن. از این جهت به هر حال اون تصوری که معترضان یا گروه‌های از مردم دارن اینه که به هر حال اونها میتونن در برهه‌های مختلفی هم به حکومت کمک بکنن، چون بحث‌هایی هم بوده که مثلا در حمله به سفارت‌های خارجی یا اتفاقات دیگه برخی از طلبه‌های خارجی که در جامعه المصطفى العالمیه تحصیل میکنن هم به هر حال نقش داشتن و الان اونها در فضای سیاسی همگام با نیروهای بسیج حرکت میکنن. از این جهت به هر حال این هم میتونه محتمل باشه که این دانشجویان به هر حال حتی به صورت طبیعی هم به لحاظ گرایش‌هایی که دارن در برهه‌های این چنینی با نیروهای بسیج هماهنگ باشن که نتیجهش میتونه سرکوب دانشجویان معترض در برهه‌های خاص باشه. ممنونم از شما. احسان مهرابی روزنامه‌نگار از برلین. شرکت امنیتی سایبری پروف پوینت میگه شواهدی داره که نشون میده سپاه پاسداران از طریق گروه هکری بچه گربه‌های ملوس در حال جمع‌آوری اطلاعات درباره مقامات سابق دولت آمریکاست. 3 سال پیش
علی خامنه‌ای علنا مقامات دولت ترامپ رو به خاطر کشتن قاسم سلیمانی به ترور تهدید کرد. نشریه سمافور میگه سپاه پاسداران با نفوذ به حساب‌های اینترنتی مقامات، دانشگاهیان و روزنامه‌نگاران آمریکایی به دنبال درک بهتر و پیشبینی تصمیم آمریکا و متحدانش در قبال برنامه هسته‌ای ایران. پارسال وزارت دادگستری آمریکا اعضای سپاه رو به تلاش برای ترور جان بولتون متهم کرد و 6 ماه پیش هم 3 مرد به خاطر توطئه برای ترور مسیح علی نژاد در نیویورک محاکمه شدند. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت با ماست. آقای معماریان، چقدر گسترده هست این تلاش‌های جمهوری اسلامی بر اساس این گزارش‌هایی که می‌بینیم برای نفوذ به کامپیوترها و شبکه‌های کسانی که میتونن اطلاعاتی به دست جمهوری اسلامی برسونن که شاید برای اونها برای واکنش به درد بخوره؟ به نظرم ما یک افزایش شدید رو در این روند شاهد هستیم. در طی سالهای گذشته فعالیت‌های هکری جمهوری اسلامی یا بخش سپاه پاسداران پوشیده نبوده بر دستگاه امنیتی غربی. در سال 2015 وقتی که همزمان با مذاکرات ایران و آمریکا این حملات سایبری ادامه داشت، برخی از افراد که در جریان مذاکرات قرار داشتن اینا هک شدن و از طریق هک یک نفر تونستن به افراد دیگر به هر حال دسترسی پیدا بکنن و از این جهت تلاش میکردن که در اون گرم مذاکرات در واقع بتونن که با دسترسی به ایمیل‌های شخصی اینها، اسنادی که توی این ایمیل‌ها وجود داشت، فهم بهتری پیدا بکنن نسبت به اینکه طرف مقابل داره چجوری فکر می‌کنه. یعنی در واقع جمهوری اسلامی در طی سال‌های گذشته از هک کردن، یعنی سپاه پاسداران از هک کردن کشورهای غربی، دیپلمات‌ها، اساتید دانشگاه، مقامات سیاسی تلاش کرده به عنوان یک ابزار سیاست خارجی استفاده کرده. حالا کشورهای دیگه ابزارهای دیگه هم دارن، مثل مذاکره می‌کنن، سرمایه‌گذاری خارجی دارن، توریسمی که از بخشای ابزار سیاست خارجی هست و مسائل دیگه، همکاری دانشگاهی. اینها برای جمهوری اسلامی به خاطر اینکه تمام این مجراها بسته هستش رفته به سمت یک مسیر تبهکارانه‌ای که فقط به هر حال با تهدید و دزدی و جعل و اینجور چیزا میتونه در واقع اطلاع جمع کنه. حالا یه لایه بهش اضافه شده. این لایه این هستش که این الان دیگه فقط هکی که داره انجام میشه فقط برای جمع‌آوری اطلاعات نیست، فقط برای جاسوسی نیست. اون چیزی که با توجه به هر حال به اظهارات مقامات ایرانی الان این شرکت مرتبط با پروف پوینت، مرتبط با بررسی هک‌های اینترنتی مطرح میکنه این هستش که با توجه به هر حال صحبت‌هایی که مقامات جمهوری اسلامی کردن در خصوص تهدید مقامات سابقه آمریکا و موارد مختلفی که شما بهش اشاره در مقدمه این گزارش، نحوه رفتن دنبال مقامات سابقه آمریکا میتونه برای این باشه که بتونن که اطلاعاتی بیشتری در مورد هدفهای خودشون در واقع جمع آوری کنن. این نکته‌ای هستش که به هر حال خب حساسیت خیلی زیادی رو برمی‌انگیزه، به خاطر اینکه به هر حال مقامات آمریکایی بارها اعلام کردن که رفتن به سمت ترور مقامات سابقه آمریکا خط قرمز هست و میتونه تبعات بسیار سنگین داشته باشه. حالا اینکه به خاطر این کار دارن انجام میدن به خاطر اینکه فقط بلوف بزنن یا اینکه واقعا در این مسیر حرکت میکنن تا به قول خودشون برن به سمت انتقام سخت به خاطر کشته شدن قاسم سلیمانی، اینو باید دید. ولی قطعا وارد یک مرحله جدید شدیم که فراتر از جاسوسی هست، فراتر از جمع‌آوری اطلاعات هست و قطعا توجه زیادی رو در محافل اطلاعاتی و امنیتی جلب کرده به خودش. آقای معماریان، در بسیاری از موارد هم دست کم در مورد روزنامه‌نگاران فارسی زبان خارج از کشور این مشهود بوده که الزاماً از طریق نفوذ به زیرساخت‌ها نیستش که سعی می‌کنن هک بکنن. خیلی اوقات ایمیل‌های موسوم به فیشینگ می‌فرستن که مثلا صفحه‌ای درست می‌کنن که شبیه یک جیمیل واقعی است یا شبیه یک حساب گوگل درایو واقعی است و خب قابل تصوره که بالاخره در این هزار ایمیلی که میفرستند به روزنامه‌نگاران مختلف، به فعالان حقوق بشر مختلف و طبیعتاً به بعضی سیاستمداران به خصوص گذشته آمریکا که ممکنه حالا از ایمیل‌های شخصی استفاده بکنن، بالاخره این وسط یه چند تایی گول این حملات رو میخورن. فراتر از چند تا هست. یعنی در واقع یکی از همونطور شما گفتین مصطلح ترین روش ها برای اینکه افراد رو هک بکنن همین هستش که به هر حال از همین روش فیشینگ استفاده میکنن که وانمود میکنن که کسی دیگه هستن، یا وقتی یه نفر رو هک میکنن، مثلا شما رو هک میکنن از طریق ایمیل شما، میبینن که مثلا به من ایمیل زدین، بعد با همون لحنی که شما با من صحبت میکنین یک ایمیلی به من میزنن و از من میخوان که یه لینک رو باز بکنم. باز کردن لینک همانا و واقعا در اختیار قرار گرفتن دستگاهتون، در اختیار هکرها همانا. و این با اینکه روش‌های خیلی بسیار پیشرفته‌ای هست در این حوزه و به هر حال ما
روشی داریم که حتی نیازمند این نیستش که افراد روی لینک کلیک بکنن، ولی جمهوری اسلامی همچنان داره از همون روش استفاده میکنه، با در واقع تکرار زیاد این کار تلاش میکنه که موفق باشه. بسیاری از موفقیت این روش بر این هستش که اینقدر بفرستن، اینقدر تکرار بشه این مسئله و تا اینکه اون فردی که مورد هدف قرار گرفته یکی از این ایمیل‌ها رو باز کنه و ایمیلش به هر حال در اختیار قرار بگیره. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت. یک شهروند آمریکای اسرائیلی که از مدیران یک اندیشکده مستقر در همینجا واشنگتن دی سی هم هست به قاچاق اسلحه، اقدام به عنوان یک مأمور خارجی ثبت نشده، نقض تحریم‌های ایالات متحده علیه جمهوری اسلامی و اظهارات نادرست به مأموران فدرال متهم شده. او متهم شده که بدون اینکه مجوز فعالیت به عنوان نماینده یک کشور خارجی رو داشته باشه از طرف 2 مقام چینی به 1 مقام سابق آمریکایی پول داده. آقای لوفت همچنان متهم شده که با واسطه‌گری برای فروش نفت ایران تحریم‌های آمریکا را نقض کرده. او 57 سال است و 6 ماه پیش به درخواست آمریکا در قبرس بازداشت شد و با سپردن ضمانت متواری شده. او از مدیران اندیشکده تحلیل امنیت جهانی که درباره انرژی و امنیت در حوزه اقتصاد تحقیق میکنه. همکارم سمیرا قراره اینجا در استودیو با ما. شبیه داستانای جیمز باندی، چه میدونیم در مورد او؟ شبیه داستانای جیمز باندیه و داستان بسیار پیچیده است و یکی از اون مواردیه که وقتی پروندهش رو مطالعه میکنی میبینی که یعنی پروندهش رو برای مطالعه کردنش باید ببینی که کجا رو داری نگاه میکنی. داری رسانه‌های دست راستی ایالات متحده رو نگاه میکنی یا رسانه‌های دست چپی. بسیار پرونده جالب و در خور توجه فردیه که نقش بسیار تاثیرگذاری داشته در سیاست‌های کلی ایالات متحده در 10 دهه گذشته. اشاره کردی که اسرائیلی است، آمریکایی است و اون چیزی که ما اگر که CNN رو بخونیم یا نیویورک تایمز رو بهتره اگر بگم وقتی میخونیم میبینیم که کسیه که علیهش در نوامبر یک کیفرخواست صادر شده، در فوریه در قبرس دستگیر شده، اتهامات دلالی نفت ایران هست، دلالی سلاح هست. اینه که یکی از مقامهای سابق دولت آمریکا، یعنی یکی از افرادی که مشاور نزدیک آقای ترامپ بوده رو از طرف چین به اون فرد پول داده تا اون فرد بتونه یک مجموعه از سیاست‌هایی که به نفع چین باشه رو در ایالات متحده پیش ببره. این کارا رو کرده بدون اینکه خودش رو به عنوان یک لابیگر ثبت بکنه که در عنوان کلی این میشه اقدامی که مغایر هست با قانون فارا. قانون فارا Foreign Agent Registration Act یک قانونی هست که شما میتونی اینجا در ایالات متحده لابیگری بکنی، چیز ممنوعی نیست، ولی بعد بری خودتو ثبت بکنی، بعد مشخص باشه به کدوم اگر برای یک دولت خارجی باشه. دولت کاملا خارجیه ولی بعد معلوم باشه کدام دولت و ماهانه چقدر شما از اون دولت داری پول میگیری. اینها رو هیچ کدوم این ثبت‌ها رو انجام نداده و خب علیهش کیفرخواسته. در قبرس در ماه فوریه دستگیر شده و بعد به قید وثیقه آزاد شده زمانی که در انتظار استرداد به آمریکا بوده. اینم عجیبه دیگه نه؟ و وقتی هم که آزاد شده فرار کرده. الان کسی نمیدونه که این آقا کجاست. این یک سمت داستانه. ولی صحبت داره میکنه الان نه؟ صحبت کرده. روز 5 ماه ژوئیه یک ویدیو از خودش منتشر کرده که به دست نیویورک پست رسیده به شکل اختصاصی و در این ویدیو خیلی راجع به این کیفرخواست و اینکه چرا الان این کیفرخواست به جریان افتاده صحبت میکنه. چی میگه؟ همین. این یک سمت ماجراست. اما سمت دیگه اینه که این آقای گلوفت واقعا کیه؟ در سال 2019 میره به FBI میگه که آقای هانتر بایدن از دولت چین، از این شرکت چینی انقدر پول گرفته و دولت اگر که این آقا جو بایدن رئیس جمهور ایالات متحده بشه همون داستانایی پیش میاد که با ترامپ و روسیه پیش آمد. یکی از سوت زنان داستان فساد خانواده بایدن در رابطه با چینه. حالا این دوتا رو در کنار هم قرار بدیم. چیزی که خود آقای لوفت میگه اینه که میگه من چون اومدم افشا کردم
فساد خانواده بایدن رو در رابطه با چین الان این اتفاقا داره برای من میفته. من بیگناه هم تو زندگیم یک دونه فشنگم نفروختم، اصلا نمیدونم نفت چه رنگیه. همه اینها سیاسی بازی وزارت دادگستری DOJ آمریکاست. پس میبینی چقدر داستان عجیبه و بستگی داره که از کدوم طرف نگاه کنی. اگر رسانه‌های مثلا نیویورک تایمز رو نگاه کنی، داستان اینه که این آقا یک مجموعه سلاح میخواسته بفروشه به کنیا و قطر، داشته دلالی سلاح میکرده، برای دولت چین لابیگری میکرده، اینها رو میبینیم. ولی اگه رسانه‌های دست راستی رو نگاه بکنیم میبینیم که از اولین کسانی هست که در رابطه با مسئله چین و نزدیکی آلیک از شرکت‌های چینی به خانواده بایدن صحبت کرده. نکته‌ای که راجع به ویدیو پرسیدی، روز 5 ماه ژوئیه که این ویدیو رو منتشر میکنه راجع به همه اینها توضیح میده. میگه که چرا وزارت دادگستری اومد در هفته اول نوامبر برای من کیفرخواست تشکیل داد. این همون زمانی بود که انتخابات میان دوره‌ای داشت برگزار میشد. اینها ترسیدند که جمهوری خواهان بیان کنترل کنگره رو به دست بگیرن، پرونده استیضاح رئیس جمهوری آمریکا رو به خاطر فساد پسرش به جریان بندازن. منم که شاهد کلیدیم. برای اینکه منو خفه کنن اون موقع اومدن کیفرخواست دادن علیه من. کیفرخواست سنگینی هم مثلا بعضی از اتهاماش ممکنه خیلی پیچیده نباشه ولی بعضیش میتونه سالها اون رو روانی زندان کنه. میتونه حداقل 20 سال، مخصوصا اونجایی که به لابیگری مربوط میشه یا به قاچاق مهمات، اونجا میتونه 20 سال براش داشته باشه. روز 5 ژوئیه که اینو منتشر میکنه به DOJ میگه که به وزارت دادگستری میگه چرا کیفرخواست من رو عمومی نمیکنید؟ عمومی کن که همه بدونن که چه چیزی رو داری علیه من اقامه میکنی. 5 روز بعد، روز دوشنبه‌ای که گذشت 2 روز پیش، وزارت دادگستری این کیفرخواست که در نوامبر سال قبل منتشر شده بود رو از مهر عموم خارج کرد و همه ما دیدیم که داستان چه هست. نکته اینه که این آقا مدت‌های مدیدی است که در ایالات متحده نیست. در ابتدای ریاست جمهوری جو بایدن FBI یک هیئتی رو 4-5 نفر رو میفرسته به بروکسل، در سفارت ایالات متحده در بروکسل با آقای لوفت اونجا میرن مصاحبه میکنن راجع به اینکه شما راجع به هانتر بایدن چه میدانی و داستان چین چه چیزیه. میبینی که فردا داستان بسیار پیچیده است، بستگی داره از کدوم طرف به داستان نگاه کنیم. چیزی که خیلی خلاصه بخوام بگم، این کلافه رو اگر بتونم یه ذره باز کنم، اینه که یکی از سوت زنان بحث فساد مالی هانتر بایدن در حال حاضر از سوی وزارت دادگستری آمریکا به اتهام فروش دلالی سلاح، به اتهام لابیگری بدون داشتن مجوز و دلالی نفت ایران تحت پیگرد قانونی است، فراری هست، متواری هست و شاید چکیدش اینه که کسی که میگفت که دولت آقای بایدن و خانواده بایدن از چین پول گرفته و دارای فساد هست، حالا خودش متهمه که به یکی از مشاوران ارشد ترامپ از طرف چین پول داده. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرار اینجا در استودیو. کافه بازار اعلام کرده اپلیکیشن شبکه اجتماعی تردز رو به دستور کمیته فیلترینگ از فروشگاه‌هاش حذف کرده. حذف تردز بعد از اونه که در ایران این شبکه اجتماعی جدید از همون روز راه اندازیش فیلتر شد. شبکه‌های اجتماعی دیگه مثل فیسبوک و توییتر هم در ایران فیلترن و کاربران با استفاده از VPN وصل میشن. تردز پلتفرم جدید شرکت متا متعلق به مارک زاکربرگ که برای رقابت با توییتر عرضه شده و در کمتر از یک هفته بیش از 100 میلیون کاربر جذب کرده. علیرضا منافی، پژوهشگر آزاد اینترنت و امنیت دیجیتال از ترکیه با مساق منافی، میدونم که حذف اون اپلیکیشن از چنین پلتفرمی به این معنا نیستش که کاربران ایرانی نمیتونن دسترسی داشته باشن، چون همین حالا هم فیسبوک و توییتر علیرغم فیلتر بودن و علیرغم در دسترس نبودن در بازارهای محلی توسط بسیاری از ایرانی‌ها دانلود میشه. درود بر شما. بله، خب مورد مهمتر اینه که ما وقتی که لیست اپلیکیشن های پر دانلود گوگل پلی رو نگاه میکنیم ببینیم که از روز جمعه تا به امروز تردز اولین رتبه رو داره. بیشترین دانلود مربوط به تردز بوده. پس به این معنیه که از طرف کاربرای ایرانی هم با استقبال ویژه مواجه شده و خب از اون طرف که جمهوری اسلامی فشارهای زیادی میاره، فیلترینگ توی ایران بی سابقه هست در حال حاضر. از اون طرف تکنولوژی هم داره به نوبه خودش به اندازه خودش پیشرفت میکنه و راههای جدیدتری در اختیار مردم گذاشته میشه. داریم یواش یواش میبینیم که کاربرا به اینستاگرام، به شبکه‌های اجتماعی برگشتن و به همین شکل هم میتونن به تردز دسترسی پیدا کنن که همونطوری که دیده شده این پر لیست پر دانلود های گوگل پلی که تردز رتبه اول داره خودش تصدیق میکنه این ماجرا رو. چقدر این به ضرر خود
جمهوری اسلامی میتونه باشه به این شکلی و حتی پلتفرم‌های مثل همین کافه بازار که اپلیکیشن ها رو در دسترس میذارن. چون اگر یه کاربر ببینه که من هر اپلیکیشن مهمی که به دنبالش هستم به طور طبیعی در دسترس نیست، خب طبیعتاً میره دنبال راه حل های دیگری مثل همین VPN و استفاده از راههای دور زدن. اینطور نیست؟ درسته، اما بد نیست به این نکته توجه کنیم بیش از اون که به ضرر جمهوری اسلامی باشه، به ضرر کاربرا هست که نه تنها دسترسشون قطع میشه بلکه به آلودگی دستگاهاشون هم کمک میکنه. وقتی که سرویس های اصلی، فروشگاه های مهم دانلود میشن، کانال های ناشناس تلگرامی و وبسایت های ناشناس تبدیل میشن به منبع دانلود اپلیکیشن ها. اینی که میگید نکته مهمی است، چون من به خصوص بین کسانی که تازه از ایران به بیرون میان میبینم که خیلی راحت این فایل های APK اندروید رو دانلود میکنن، نصب میکنن، در صورتی که در خارج از ایران حتی از بعضی از سایت های معتبر هم وقتی شما بخواید دانلود بکنید واقعا نگرانی وجود داره که چه چیز دیگری ممکنه در کد این برنامه ها باشه. دقیقا همینطوره. سال گذشته مثل 5 سال قبل، 5 ساله که ایران به طور متوالی در رتبه سوم آلوده ترین گوشی تلفن همراه در دنیا رو داره. شهروندان ایرانی الان سومین رتبه آلوده ترین تلفن در دنیا رو دارن و این خب فقط به این برمیگرده که جمهوری اسلامی سیاست‌های سختگیرانه و خصمانه قرار داده که فقط میخواد اون چیزی که خودش در نظر داره بشه و در نهایت هم به اون چیزی که میخواد نمیرسه. نتیجهش میشه آسیب دیدن مردم، آلوده بودن گوشی‌های مردم، اینکه تلفن‌هاشون ممکنه هزاران بدافزار داشته باشه بدون اینکه خودشون اطلاع داشته باشن. در مورد VPN ها هم همینطوره. الان بسیاری از VPN هایی که داره استفاده میشه اصلا معلوم نیست به کجا وصله. خیلی هاشون که خود بسیاری از نماینده ها و کسایی که توی دم و دستگاه هستن اذعان کردن که کسایی پشتشن، به اصطلاح مافیای فیلتر شکنی در این وجود داره در این اکوسیستم که اونها دارن سود میبرن. و خب در مورد همین مورد حالا اگر بخوایم صحبت کنیم، این هم باعث میشه که دسترسی به ترتس بتونن پیدا کنن کاربرای ایرانی، اما خب از روش‌هایی که امنیتش مشخص نیست، از روش‌هایی که معلوم نیست به چه شکل از کجا اومده و به کجا خواهد رسید. ممنونم از شما علیرضا منافی، پژوهشگر آزاد اینترنت و امنیت دیجیتال از ترکیه. رجب علی اعتمادی معروف به ر اعتمادی روزنامه‌نگار، پاورقی نویس و نویسنده داستان‌های عامه‌پسند و پرفروش ایرانی در 90 سالگی درگذشت. اعتمادی بنیانگذار و سردبیر مجله جوانان، اولین مجله ویژه نسل جوان در ایران بود. مجله‌ای که علاوه بر نسل جوان در اون روزهای ایران مخاطبانی هم در افغانستان و تاجیکستان داشت. با اینکه کتاب‌های ر اعتمادی نزدیک به 2 دهه اجازه چاپ نداشتند، اما کپی غیر مجاز آثارش همیشه در بازار بود و طرفدار داشت. او گفته آثارش بر پایه واقعیت‌های زندگیش نوشته شده. در گفتگو با آرت هنر، او گفته بود قبل از اینکه داستان نویس باشه روزنامه‌نگار بوده و در مسیر روزنامه‌نگاری و کاملا اتفاقی متوجه استعداد داستان سرایی شده. با خبرنگاری هم شروع کرده بودم و عادت داشتم که حادثه رو ببینم بعد بنویسم. فکر کردم که یک حادثه عشقی که تو زندگی من افتاده اونو به صورت قصه بنویسم. این حادثه موقعی که من در تیپ رشت خدمت میکردم 3 ماه منو به پاسگاه مرزی فرستادن، مرزی ایران و شوروی اون موقع، جاده آستارا. و اونجا من عاشق یک دختر روستایی شدم و یه عشق تراژیک و بعدم تموم شد، اما همیشه این در خاطرم بود. من این قصه رو نوشتم و بعد یواشکی صبح زودتر از سردبیر رفتم رو میزش گذاشتم و اومدم بیرون و هرگز فکر نمی کردم که این بخواد چاپ بشه. 3-4 هفته گذشت، دیدم نه. گفتم حتما آقای انورخامنه‌ای اینو خونده و خوشش نیامد و انداخته تو سطل زباله. حتی گاهی میرفتم سطل زباله رو هم میدیدم، تا اینکه یه روز که حالا سرگرم من هم تو تهیه گزارش بودم، آقای ارونقی که اون موقع معاون فنی بود به من گفت که اعتمادی تو داستان نوشتی؟
گفتم ای داد آبروم رفت. گفت که داستانت این هفته چاپ میشه. یعنی شما فکر بکنید یه جوون 22 ساله که سابقه داستان نویسی مطلقاً نداره داستان می‌نویسه و سردبیر داستانشو در اعداد داستان‌های آدم‌های مشهور و وسط مجله چاپ میکنه. بیژن خلیلی مدیر شرکت کتاب از لس آنجلس با ماست. خیلی ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. چقدر آقای اعتمادی به نظرتون تأثیر مهمی داشت در ادبیات عامه پسند یا پاپ در ایران معاصر؟ درود بر شما. در وهله اول بگم که این لفظ عامه پسند یک کمی به معنی منفیش نمیخوام بگم، منظورم پاپ است. منفی نباید به حساب بکنیم به دلیل اینکه کتاب‌های یا نوشته‌های مرحوم اعتمادی واقعاً پرفروش بود و واقعاً پرخواننده بود و جریان روشنفکری چپ اصولاً این افراد رو حالا چه در زمینه نوشتار و چه در زمینه فیلم همیشه نگاه نمی‌کرد. یعنی فرض کنید ایرج پزشکزاد، اروانقی کرمانی، اینا همه هم نسلان مرحوم اعتمادی بودن. یا در زمینه فیلم پرویز صیاد، بخش روشنفکری چپ اینها رو نگاه نمی‌کرد، اصولا در موردشون نمی‌نوشت و بنابراین فقط به جمله عامه پسند محدودشون می‌کرد. ولی به هر حال به نظر من ری اعتمادی با توجه به انبوه نوشته هایی که داشته و مشخصا معلومه که چقدر مردم از نوشته هاش دوست داشتن در تمام طول سالهای 40 و 50 و بعد از همونجوری که شما گفتین یه 20 سالی ممنوع القلم بود و بالاخره دوباره کتابهاش روی پیشخوان کتاب فروشی ها قرار گرفت. تعدادی کتابهای بسیاری داره و این نشون میده که چقدر میتونسته مؤثر باشه که حتما مؤثر بوده. در مورد مجله جوانان هم بگید اون چه تأثیری داشت؟ خب به طور کلی همین داستانی که الان داره صحبت میکنه در مورد گور پریا، میره با شمس الملوک جهانبانی که مدیر مدرسه بوده یه روز قرار میذاره که بره اونجا و یک مصاحبه بگیره و وقتی دربون باز میکنه در مدرسه رو، تمام دخترایی که توی کلاس‌های مختلف بودن در پنجره رو باز میکنن و اسم گور پریا که اون داستانی بوده که پاورقی در نشریه منتشر شده بوده رو مطرح میکنن. ری اعتمادی در حقیقت خودش هم میگه نماینده جوانان بود در مطبوعات، یعنی صدای جوانان رو مطرح میکرد، چه با کتاب توریست داغم کن، چه با کتاب مثلا ساکن محله غم که بعداً البته توقیف شد در همون دوره شاه فقید. ری اعتمادی یکی از پیشگامان و در حقیقت یکی از بزرگان پاورقی نویس در ایران که خوشبختانه کتابی در دست چاپ داریم جناب فرزاد که به نام پاورقی و پاورقی نویسان که دوست عزیزم زاون حسپیان داره کارش انجام میده و این کتاب فوق‌العاده خواهد بود. یکی از مواردی که درش مطرح میشه همین کار ری اعتمادی است. سپاسگزارم از شما. بیژن خلیلی مدیر شرکت کتاب از لس آنجلس. تا در دنیای ادبیات هستیم اینم بگم میلان کندرا نویسنده سرشناس چک‌تبار و خالق رمان مشهور سبکی تحمل ناپذیر هستی که در ایران به نام بار هستی هم شناخته میشه در 94 سالگی در پاریس درگذشت. اولین رمان او به نام شوخی نگاهی انتقادی به حکومت کمونیستی اون روزهای چک داشت و باعث انزوا و در نهایت مهاجرتش به فرانسه شد. وزیر فرهنگ فرانسه بعد از مرگ این نویسنده گفته کندرا فرانسه رو انتخاب کرد تا هرگز دست از آزادی نکشه. آثار کندرا تا سالها در جمهوری چک و بقیه کشورهای کمونیستی ممنوع بود، اما کتابهاش دست به دست می شدن. همکارم مهرداد قاسمفر اینجا در استودیو با ماست. قبل از برنامه طبقه بالا باهات صحبت می‌کردم، میگفتی که نویسنده مورد علاقت خودت هم مدتی در چک زندگی کردی. یک تصویر کلی به ما بده که چه ویژگی‌هایی داشت ادبیات او؟ خیلی کوتاه شاید در یک جمله بشه گفت که میلان کندرا جزو معدود نویسندگانی بود که تونست
مفاهیم به گمان من بسیار پیچیده فلسفی رو، پرسش‌های روزمره ما رو، نه اون انتزاعی که شاید از دسترس خواننده متوسط حال خارج باشه، همین روزمره زندگی رو به فلسفه دراره و این فلسفه رو دوباره به ادبیات تبدیل بکنه. این یکی از بزرگترین موفقیت‌های میلان کندرا بود در تمام آثارش. ضمن اینکه بسیار نویسنده صادقی بود در بیان دیدگاهاش در هر باره‌ای. ریاکاری یکی از مسائلی بود که بیشترین درگیری او رو در رمان‌هاش باش رقم میزد. از ریاکاری قدرت گرفته تا ریاکاری شخصیت‌هاش که در منازعه با قدرت یا در منازعه با نفس خیش، نفس خودشون، مثلا روابط جنسیشون، مسئله سکس، مسئله روابط زنان و مردان، مسئله رابطه‌ای که با شغلشون دارن، یا حقارت روانی که بعضی‌ها ممکنه داشته باشن برای حفظ موقعیت‌هاشون. همه اینها رو که برای ما بسیار آشناست و قابل لمس هست در آثار میلان کندرا میشه دید. این نکاتی رو که در این آخر گفتی فکر می‌کنم به شکلی داری اشاره غیر مستقیم می‌کنی به همین کتاب معروفش که در ایران هم ترجمه شده، سبکی غیر قابل تحمل هستی. خودش کجا وایستاده؟ چون خلاصه داستانش رو که میخوندم به نظر نمیاد که مشخص بود که آیا دنبال آزادی فردی است یا دنبال مسئولیت پذیری است. کجا وایستاده بود از نظر فلسفی خودش؟ ببین، میلان کندرا خودش رو در واقع پیرو متفکرین و فلاسفه دوران رنسانس میدونه یه جورایی، یعنی در واقع کارواجیو و کسانی در اون زمره. اما واقعیت اینه که خیلی از نظری پردازای مدرن‌تر او رو، یعنی با کنار هم گذاشتن همه آثار او، میگن که پیرو دیدگاه‌هایی هست که در واقع ما در آثار نیچه می‌بینیم. باید برای در واقع فهم این موضوع شاید برگردیم خیلی عقب‌تر، زمانی که رواقیون در واقع در دوران فلسفه باستان در واقع دیدگاهی رو مطرح می‌کنن به نام ابدیت تکرار شونده یا رجعت ابدی، که منظورشون این است که زندگی یک دایره هست که یه جایی تمام میشه دوباره شروع میشه. این تفکر بعداً به وسیله سنت اگوستین که فیلسوف مسیحی هست، متعلم مسیحی هست، رد میشه و بسیار هم دربارش نوشته میشه. اما نیچه این تفکر رو دوباره برمیگردونه و با یک شکل تازه اینو ارائه میده. سبکی تحمل ناپذیر اصلی در واقع یک جورایی درگیری فلسفی میلان کندراس با این نوع تفکر نیچه که در واقع میگه نه، زندگی هرگز تکرار نمیشه. زندگی اتفاقا مسئلهش اینه که تکرار نمیشه. زندگی یک باره، هر تجربه یک باره. بنابراین حتی شما نمیتونی بگی زندگی اتفاق میفته، به خاطر اینکه اتفاق زمانی میفته که شما بتونید یک رو با دو قیاس بکنید، دو رو با سه قیاس بکنید. اما وقتی شما فقط هر چیزی رو، هر ثانیه‌ای رو یک بار درش قرار دارید، چطور میتونید بگید اصلا شما حاوی تجربه‌ای هستید؟ نه، شما در یک فرایندی هستید و این پایان میشه، هرگز هم تکرار نمیشه. به نظر میاد که بسیاری از آثارش، به خصوص اونهایی که در چکسلواکی اون موقع که الان جمهوری چک هست نوشته شده و حتی اونایی که در اوایل مهاجرت اجباریش به فرانسه نوشته، به شدت تحت تاثیر فضای سیاسی کمونیستی اون روزهای چک هم بوده. میلان کندرا خب جزو کسانی بود که در واقع بعد از جنگ دوران نوجوانیش رو شروع میکنه، بنابراین آمیخته است با اشغال چکسلواکی به دست شوروی و یک کمونیست بسیار متعصبی هم بود در نوجوانی. خودش جایی میگه که به اندازه‌ای که آثار پیکاسو یا کاندینسکی جذاب بود یا سورئالیسم برای من مجذوب کننده بود، مارکسیسم برای من مجذوب کننده بود. اما 2 سال بعد از ورودش به عضویت در حزب کمونیست چکسلواکی در 21 سالگی اخراج میشه و این اتفاق دوباره پذیرفته میشه چند سال بعد، ولی باز دوباره در 1970 دوباره اخراج میشه. بنابراین رابطش با قدرت همیشه یک رابطه نقد و درگیری بود. از همون 21 سالگی توان موندن در اون در واقع چارچوبی که حزب کمونیست و نظام توتالیتاریسم چکسلواکی ایجاد کرده بود رو نداشت. بنابراین همه آثارش به نوعی درگیر برخورد با سیاست هست تا سبکی تحمل ناپذیر اصلی که از اون به بعد به رغم اینکه در یک متن سیاسی، یعنی در 1900 در دهه 60 پراگ اتفاق میفته، اما بنمایش دیگه
خارج میشه، ایدئولوژی رو در واقع کنار گذاشته، یعنی برخوردش با مسئله ایدئولوژی رو یا سیاست رو کنار گذاشته، وارد مفاهیم بسیار گسترتر فلسفی شده که این تا آخرین رمانش هم ادامه داره در 2014. یک جورایی میتونه برای بسیاری از نویسندگان، روشنفکران، فعالان ایرانی هم همزاد پنداری داشته باشه. اینطور نیست چون در کشور خودشون با محدودیت‌های روبرو بودن، در کشور جدید هم آشفتگی‌های وجود داشت. شاید همون هم بخشی از جذابیتش برای ایرانی‌ها همینه، نه؟ برای ایرانی‌ها جذابیتش به گمان من اتفاقا این یک موضوع مورد علاقه من بوده، قبلا دربارش چندین سال پیش نوشتم. یکی از مسائلی که برای ایرانی‌ها و طبقه متوسط ایرانی و روشنفکران ایرانی، یعنی متوسط به بالا، در واقع بسیار جذابیت ایجاد میکنه در آثار کندرا، این همزاد پنداری است که لحظه لحظه زندگی و درگیری‌های او با جهانی که در چکسلواکی وجود داشته، چکسلواکی مارکسیست شورویایی در واقع وجود داشته، او هم انسان ایرانی هم درگیره. این که بین مدرنیسم و در واقع آنچه که در جهان بیرون میگذره و اون تئوکراسی مذهبی سختگیر دیکتاتوری که در درون کشور هست و محدود میکنه او رو و تعاریفش رو در واقع محدود میکنه، درگیر است. تمام سوالاتی که مطرح میکنه اگرچه در یک جامعه متفاوته، اما به نوعی شما انگار همونو در تهران، شیراز، اصفهان، تبریز، اهواز انگار دارید در این شهرها در واقع زندگیش میکنید، خارج از مناسبات بشری نیست. و یک توصیه‌ای هم داره، من دوست دارم اینجا این جمله رو بگم، بسیار کوتاه. کندرا تو جشن بی‌معنایی که این در واقع همه ذرات تفکر رو میشه پیدا کرد، میگه ما از مدت‌ها پیش فهمیده ایم که دیگر ممکن نیست این جهان را واژگون کرد، نه حتی شکل آن را تغییر داد یا بدبختی پیشرونده آن را متوقف ساخت. یک راه مقاومت بیشتر نمانده است، جدی نگرفتن جهان. ممنونم از تو. همکارم مرداد قاسمفر اینجا در استودیو با ما. میدونم موضوع جذابی برای بسیاری هست. بخش دوم برنامه 24 هم به او اختصاص خواهد داشت. برنامه رو با تصاویری زنده از آتشفشانی در آیسلند به پایان میبریم.